شنوندگان عزیز، شعر حجاب را میشنویم از ایرج میرزا. این شعر در واقع نقد بعضی از کارهاست که ما بدون تفکر انجام میدیم. بیا گویم برایت داستانی که تا تأثیر چادر را بدانی. در ایامی که صاف و ساده بودم، دم کریاس در استاده بودم. زنی بگذشت از آنجا با خش و فش، مرا عرق النساء آمد به جنبش. ز زیر پیچه دیدم قبقبش را، کمی از چانه قدری از لبش را. چنان که از گوشه ابر سیه فام، کند یک قطعه از مه عرض اندام. شدم نزد وی و کردم سلامی، که دارم با تو از جایی پیامی. پریرو زین سخن قدری دودل زیست، که پیغام آور و پیغام ده کیست. بدو گفتم که اندر شارع عام، مناسب نیست شرح و بسط پیغام. تو دانی هر مقالی را مقامی است، برای هر پیامی احترامی است. قدم بگذار در دالان خانه، به رقص آر از شعف بنیان خانه. پریوش رفت تا گوید چه و چون، منش بستم زبان با مکر و افسون. سماجت کردم و اصرار کردم، بفرمایید را تکرار کردم. به دستاویز آن پیغام واهی، به دالان بردمش خواهی نخواهی. چو در دالان هم آمد شد فزون بود، اتاق جنب دالان بردمش زود. نشست آنجا به 100 ناز و چم و خم، گرفته روی خود را سخت محکم. شگفت افسانه ای آغاز کردم، در صحبت به رویش باز کردم. گهی از زن سخن کردم، گه از مرد، گهی کان زن به مرد خود چه ها کرد. سخن را گه ز خسرو دادم آیین، گهی از بی‌وفایی های شیرین. گه از آلمان برو خواندم، گه از روم، ولی مطلب از اول بود معلوم. مرا دل در هوای جستن کام، پریرو در خیال شرح پیغام. به نرمی گفتمش که یار دمساز، بیا این پیچه را از رخ برانداز. چرا باید تو روی از من بپوشی، مگر من گربه می باشم تو موشی. من و تو هر دو انسانیم آخر، به خلقت هر دو یکسانیم آخر. بگو بشنو ببین برخیز بنشین، تو هم مثل منی ای جان شیرین. تو را کان روی زیبا آفریدند، برای دیده ما آفریدند. به باغ جان ریاحینند نسوان، به جای ورد و نسرینند نسوان. چه کم گردد ز لطف عارض گل، که بر وی بنگرد بیچاره بلبل. کجا شیرینی از شکر شود دور، پرد گر دور او 100 بار زنبور. چه بیش و کم شود از پرتو شمع، که بر یک شخص تابد یا به یک جمع. اگر پروانه‌ای بر گل نشیند، گل از پروانه آسیبی نبیند. پریروز این سخن بی حد برآشفت، ز جا برجست و با تندی به من گفت، که من صورت به نامحرم کنم باز. برو این حرفها را دور انداز، چه لوطی ها در این شهرن. واه واه خدایا دور کن الله الله. به من گوید که چادر واکن از سر، چه پر روی است این الله اکبر. جهنم شو مگر من جنده باشم، که پیش غیر بیرو بنده باشم. از این بازی همین بود آرزویت، که روی من ببینی تف به رویت. الهی من نبینم خیر شوهر، اگر رو واکنم بر غیر شوهر. برو گم شو عجب بی چشم و رویی، چه رو داری که با من همچو گویی. برادر شوهر من آرزو داشت، که رویم را ببیند شوم نگذاشت. من از زنهای تهرانی نباشم، از آنهایی که میدانی نباشم. برو این دام بر مرغ دگر نه، نصیحت را به مادر خواهرت ده.
چو عنقا را بلند است آشیانه، قناعت کن به تخم مرغ خانه. کنی گر قطعه قطعه بندم از بند، نیفتد روی من بیرون ز روبند. چرا یک ذره در چشمت حیا نیست؟ به سختی مثل رویت سنگ پا نیست. چه میگویی مگر دیوانه هستی؟ گمان دارم عرق خوردی و مستی. عجب گیر خری افتادم امروز، به چنگ الپری افتادم امروز. عجب برگشته اوضاع زمانه، نمانده از مسلمانی نشانه. نمیدانی نظربازی گناه است؟ ز ما تا قبر 4 انگشت راه است. تو میگویی قیامت هم شلوغ است، تمام حرف ملاها دروغ است، تمام مجتهدها حرف مفتند، همه بی غیرت و گردن کلفتند. برو یک روز بنشین پای منبر، مسائل بشنو از ملای منبر. شب اول که ماه تحتت درآید، به بالینت نکیر و منکر آید. چنان کوبد به مغزت توی مرقد، که میرینی به سنگ روی مرقد. غرض آنقدر گفت از دین و ایمان، که از گه خوردنم گشتم پشیمان. چو این دیدم لب از گفتار بستم، نشاندم باز و پهلویش نشستم. گشودم لب به عرض بیگناهی، نمودم از خطاها عذرخواهی. مکرر گفتمش با مد و تشدید، که گه خوردم غلط کردم ببخشید. 2 ظرف آجیل آوردم ز تالار، خوراندم 1-2 بادامش به اصرار. دوباره آهنش را نرم کردم، سرش را رفته رفته گرم کردم. دگر اسم حجاب اصلا نبردم، ولی آهسته بازویش فشردم. یقینم بود که از رفتار این بار، بغرد همچو شیر ماده در غار. جهد بر روی و منکوبم نماید، به زیر خیش کسکوبم نماید. بگیرد سخت و پیچد خایه‌ام را، لب بام آورد همسایه‌ام را. سر و کارم دگر با لنگ کفش است، تنم از لنگ کفش اینک بنفش است. ولی دیدم به عکس آن ماه رخسار، تحاشی می کند اما نه بسیار. تغیر می کند اما به گرمی، تشدد می کند لیکن به نرمی. از آن جوش و تغیرها که دیدم، به عاقل باش و آدم شو رسیدم. شد آن دشنام‌های سخت سنگین، مبدل بر جوان آرام بنشین. چو دیدم خیر بند لیف سست است، به دل گفتم که کار ما درست است. گشادم دست بر آن یار زیبا، چو ملا بر پلو مؤمن به حلوا. چو گل افکندمش بر روی قالی، دویدم زی اسافل از اعالی. چنان از هول گشتم دست پاچه، که دستم رفت از پاچین به پاچه. از او جفتک زدن از من تپیدن، از او پر گفتن از من کم شنیدن. 2 دست او همه بر پیچش بود، 2 دست بنده در ماهیچش بود. بدو گفتم تو صورت را نکو گیر، که من صورت دهم کار خود از زیر. به زحمت جوف لنگش جا نمودم، در رحمت به روی خود گشودم. کسی چون غنچه دیدم نو شکفته، گلی چون نرگس اما نیم خفته. برونش لیموی خوشبوی شیراز، درون خرمای شهدآلود اهواز. کسی بشاشتر از روی مؤمن، منزهتر ز خلق و خوی مؤمن. کسی هرگز ندیده روی نوره، دهن پر آب کن مانند غوره. کسی برعکس کسهای دگر تنگ، که با کیرم ز تنگی می کند جنگ. به ضرب و زور بر وی بند کردم، جماعی چون
نبات و قند کردم. سرش چون رفت خانم نیز واداد، تمامش را چو دل در سینه جا داد. بلی کیر است و چیز خوشخوراک است، ز عشق اوست کین کس سینه چاک است. ولی چون عصمت اندر چهرش بود، از اول تا به آخر چهره نگشود. دو دستی پیچه بر رخ داشت محکم، که چیزی ناید از مستوریش کم. چو خوردم سیر از آن کلوچه، حرامت باد گفت و زد به کوچه. حجاب زن که نادان شد چنین است، زن مستوره محجوبه این است. به کستادن همانا وقع نگذاشت، که با روگیری الفت بیشتر داشت. بلی شرم و حیا در چشم باشد، چو بستی چشم باقی پشم باشد. اگر زن را بیاموزند ناموس، زند بی پرده بر بام فلک کوس. به مستوری اگر پی برده باشد، همان بهتر که خود بی پرده باشد. برون آیند و با مردان بجوشند، به تهذیب خصال خود بکوشند. چو زن تعلیم دید و دانش آموخت، رواق جان به نور بینش افروخت. به هیچ افسون ز عصمت بر نگردد، به دریا گر بیفتد تر نگردد. چو خور بر عالمی پرتو فشاند، ولی خود از تعرض دور ماند. زن رفته کلژ دیده فاکولته، اگر آید به پیش تو دکولته. چو در وی عفت و آزرم بینی، تو هم در وی به چشم شرم بینی. تمنای غلط از وی محال است، خیال بد درو کردن خیال است. برو ای مرد فکر زندگی کن، نی خر ترک این خربندگی کن. برون کن از سر نحست خرافات، بجنب از جا که فی التأخیر آفات. گرفتم من که این دنیا بهشت است، بهشتی حور در لفافه زشت است. اگر زن نیست عشق اندر میان نیست، جهان بی عشق اگر باشد جهان نیست. به قربانت مگر سیری پیازی، که توی بخچه و چادر نمازی. تو مرآت جمال ذوالجلالی، چرا مانند شلغم در جوالی. سر و ته بسته چون در کوچه آیی، تو خانم جان نه بادم جان مایی. بدان خوبی در این چادر کریهی، به هر چیزی به جز انسان شبیهی. کجا فرمود پیغمبر به قرآن، که باید زن شود غول بیابان. کدام است آن حدیث و آن خبر کو، که باید زن کند خود را چو لولو. تو باید زینت از مردان بپوشی، نه بر مردان کنی زینت فروشی. چون این کس پای تا سر در حریری، زنی آتش به جان آتش نگیری. به پا پوتین و در سر چادر فاق، نمایی طاقت بی طاقتان طاق. بیاندازی گل و گلزار بیرون، ز کیف و دستکش دلها کنی خون. شود محشر که خانم رو گرفته، تعالی الله از آن رو کو گرفته. پیامبر آنچه فرموده است آن کن، نه زینت فاش و نه صورت نهان کن. حجاب دست و صورت خود یقین است، که ضد نص قرآن مبین است. به عصمت نیست مربوط این طریقه، چه ربطی گوز دارد با شقیقه. نگر اندر دهات و بین ایلات، همه روباز باشند آن جمیلات. چرا بی عصمتی در کارشان نیست؟ رواج عشوه در بازارشان نیست؟ زنان در شهرها چادر نشینند، ولی چادر نشینان غیر اینند. در اخطار دگر زن یار مرد است، در این مهنت سرا سربار مرد است. به هر جا زن بود هم پیشه با مرد، در اینجا مرد باید جان کند فرد. تو ای با مشک و گل هم سنگ و هم رنگ، نمی گردد در این چادر دلت تنگ؟
نه آخر غنچه در سیر تکامل شود از پرده بیرون تا شود گل؟ تو هم دستی بزن این پرده بردار، کمال خود به عالم کن نمودار. تو هم این پرده از رخ دور میکن، در و دیوار را پر نور میکن. فدای آن سر و آن سینه باز، که هم عصمت در او جمع است و هم ناز. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.